روزتون بخیر. روزتون بخیر. روزتون بخیر. سلام، روزتون بخیر بچهای جدیدی که دارن میان. روز بخیر. بودید بیاد بالا. بودید بیاد بالا. امروز بحث جنجالیه. جنجالی. روزگار بر همگی شما خوش. یک جمعه روز دیگه در کنارتون هستم و میخوام که براتون هم قصه بگم، همین که یک تعداد زیادی تازه وارد اومدن و با مبحث معرفت نفس آشنا نیستن و خب براشون چیزه، برای اینکه از طریق ذهن دارن به قضیه نگاه میکنن. در ضمن اگر ادب رو رعایت نکنید، هر کسی رو که ادب رو رعایت نکنه رو بلاک میکنن، چون اولین شرط تعامل ادبه. اگر قرار باشه بد رفتاری کنید، زشت رفتار کنید، بی تربیت باشید، بلاکتون میکنن. بعد چی میشه؟ از دستتون میره مبحثی که شاید اگر یاد بگیرید در زندگیتون به درد بخوره. پس فعلا یه خورده مؤدب باشید. و من الان حالا غیر از این که بچهای خودم که مؤدبن، این جدیدا که تازه اومدن متاسفانه بسیار خشمگینن و فکر میکنن که الان مثلا به من فحش بدن میتونن بازی ذهنی قدرتی شکنجهگر قربانی رو با من بکنن. نمیتونین که نکنید، چون اولا آگاه نیستید به کاری که دارید میکنید، دوما که از دست میدید. یه دقیقه زبون به دهن بگیرید، حرف گوش بدید، شاید بتونید که یه چیزی یاد بگیرید. حالا اصلا اولش که من میخوام برای بچهای خودم قصه بگم، شما هم بشینید، اگه حوصلتون شد گوش بدید و بفهمید چیزی رو، اگرم نشد خداحافظ. آگاهی که مال همه نیست. در جهان دوگانه کمال و زیبایی و آگاهی و هوش و اینا چیزه محدوده، مال همه که نیست. ما توقع نداریم که همه درک مطلب داشته باشن، ولی توقع داریم ادب داشته باشن. اگر ادب ندارن برن خونشون، اگه نرن خونشون میفرستیمشون خونشون. خب این از این. حالا اونو بحث رو ادامه میدیم، ولی من الان میخواستم یه چیز خیلی زیبایی براتون بخونم و یه داستان خیلی قشنگه. ببین قشنگ در مقوله هنر شاید کلمه جالبی نباشه، چون هنر فقط زیبایی نیست. به خاطر همین من این داستان رو خیلی دوست داشتم. حالا این داستان چرا برای شما مهمه؟ به دلیل اینکه داستان رو کسی نوشته که اولین بار از من خواست شعر حافظ بخونم و با خوندن یه غزل از حافظ و بعد از من خواستن که تفسیر کنم، خورد به معرفت نفس، مجبور شدم این چیزایی رو بگم. بعد دیدم استقبال، درک هست، آگاهی هست، اشتیاق هست، میل هست به دونستنش. امروز 200مین لایو رو دارم میگذرونم. امروز وحید به من این رو گفت که از ادمین چیز هست، ادمین یوتیوب هست، به من گفتش که من خودم واقعا این رو نمیدونستم. رفته نگاه کرده، میگه اولین لایوت رو شب قدر گذاشتی و امروز 4 ساله که 200مین لایوت رو داری میذاری. خب در این 200 لایو و در این 4 سال مبحث معرفت نفس آموزش داده شده و خیلی از کسانی که تو این صفحه هستن کار کردن، نتیجه گرفتن. یکی از این دوستان تازه وارد اومده بود، من نمیفهم این هم چقدر طرفدار داره، چقدر هم چرت و پرت میگه. امکان نداره که این همه آدمی جا جمع بشن به غیر از این که برداشتی کرده باشن. حالا انشالله که این برداشت سهم شمای تازه وارد هم هست و اگر هست شما هم میگیرید. اما کیارش قدمیاری، نویسنده‌ای که من مطمئنم به زودی خیلی ازش خواهید شنید، اون پسرک 17 ساله بود که از من خواستش که یه دونه شعر حافظ بخونم و اون شعر حافظ تبدیل شد به 200 تا لایو، تبدیل شد به امسال 20مین دوره آموزشی گروهی، تبدیل شد به بی نهایت آدمایی که از سراسر دنیا دارن واکاوی نفس رو کار میکنن، معرفت نفس رو کار میکنن، واکاوی کار میکنن و میگن زندگیاشون عوض شده و خودشون به خودشون میگن ما نجات یافتگانیم. من نمیگم، خودشون به خودشون میگن. کیارش باعث و بانی همه اینا. وقتی من بهش میگم که من ازت متشکرم و هر آنچه که
هر آنچه آرامشی که در زندگی این همه آدم هست در زندگی جاری خواهد شد. کیارش عزیز میگه که من که کاری نکردم، ولی من معتقدم که فرشته ها راهگشان و کیارش یک از فرشته‌های روی زمینه. بسیار پسر نازنینیه. 17 سالش بود اولین باری که من دیدمش. امروز شاید 21-22 سالشه. همه ما مدیون کیارشیم این آموزش معرفت نفس رو. و کیارش به دلیل علاقه زیادی که به ادبیات داشت شروع کرد به نوشتن و اولین داستانش در فصلنامه وزین برگ هنر چاپ شده. 7 صفحه این فصلنامه که کار نویسندگان بزرگی هم توش هست و هنرمندان زیادی هم کار میکنن توش، به کیارش قدمیاری اختصاص داره. و دومین داستان انتخابی که 4 تا داستان توی این فصلنامه چاپ شده. داستان دوم داستان از کیارش قدمیاری، نمیدونم ولی برید اینو بگیرید. و این اولش هم بر من نوشته برای مامان نادره عزیزم. خداوند فرزندان زیادی به من داده و من شاکرم. فرزندانی که هر کدوم از اون یکی لایق‌تر و بهتر هستند. و کیارش بسیار نازنینه. من دوست دارم که این داستان عجیب و بسیار سورئال رو براتون بخونم. به قدرت نویسندگی و تخیل غنی و سرشار کیارش آفرین میگم و مطمئنم که شما از کیارش بیشتر خواهید شنید. داستان رو میخونم، با من قصه گوش بدید. خب، دیگر هیچ چیز توی خانه‌مان نمانده بود. تنها فرش باقی مانده بود و تابلوی کوچک روی دیوار. باقی وسایل را به مرور توی هفته گذشته بیرون برده بودیم. بابا می گفت تنها اینطور است که می توانیم مامان را پیدا کنیم. می گفت او توی همین خانه است و جایی نرفته. می گفت حتما جایی بین وسایل خانه گم شده، اما هیچ جا نبود. من و بابا همه جا را گشتیم، اما مامان نبود که نبود. بابا توی تمام سوراخ سنبه های یخچال را گشت. تخم مرغ‌ها را هم به من داد تا آنها را بشکنم و ببینم مامان را توی آنها پیدا می کنم یا نه. اما هیچ کداممان او را پیدا نکردیم. انگار آب شده بود و رفته بود توی زمین. بابا می گفت تنها راه پیدا کردن مامان این است که تمام وسایل خانه را دور بریزیم. می گفت این وسایل طوری توی خانه قرار می گیرند که ما نتوانیم مامان را پیدا کنیم. این بود که از فردای آن روز شروع کردیم به بیرون بردن وسایل. از اتاق شروع کردیم و آن وسایل لعنتیش. همه جایش را خوب گشتیم و بعد آرام آرام همه چیز را بیرون بردیم. حالا دیگر هیچ چیز توی اتاق نمانده بود. جز پتوی 2 نفره مامان و بابا. بابا می گفت نمی توانیم او را دور بیاندازیم. می گفت اگر تنها یک چیز باشد که می تواند ما را به مامان برساند، همین پتوست. بابا می گفت پیش از این هم دیده بود که گاهی پتو نیمه های شب خودش را از روی بابا کنار می کشید و تماما خودش را دور مامان می پیچید. بابا فکر می کرد او می خواهد با مامان شوخی کند. اما زمانی که مامان گم شد، بابا دیگر با ملایمت قبل با پتویشان حرف نزد. می گفت همه چیز زیر سر اوست. می گفت او از همان اول هم چشم دیدن مامان را نداشت. می گفت درست شب قبل از گم شدن مامان، زمانی که طرفهای ساعت 3 صبح برای لحظه‌ای بیدار شده بود تا بالشش را برگرداند، صدای پتو را شنیده که او را صدا می زند. وقتی سرش را کمی بالا گرفت و پرسید چه شده، به بابا گفت از او چیزی می خواهد. گفت توی تمام مدت آشناییشان این تنها درخواستی است که از او دارد. پتو می‌خواست بابا او را بردارد و بعد از این روی کاناپه توی هال بخوابد. میگفت میداند که رابطه آنها هیچ وقت به جایی نمیرسد، اما میخواهد دست کم برای مدتی کوتاه بابا او را توی هال ببرد، جایی دور از مامان.
برای بابا تعریف کرده بود از صبح آن روز که مامان آن ملافه های قدیمی توی کمد را دور انداخته بود. مدام به خودش می‌لرزیده و مطمئن بوده که اون نفر بعدی است. به بابا گفته بود مامان هیچ وقت از او خوشش نمی آمد و به زودی یک بار که بابا سر کار است بلای سر او می آورد. بابا می گفت اگر آن شب به حرفش گوش داده بود و حداقل همان یک شب را با او روی کاناپه می گذراند، شاید حالا مامان اینجا بود. بابا سعی کرده بود او را آرام کند و گفته بود فردا در موردش حرف می زند. به او گفته بود هیچ جای نگرانی نیست و تحت هیچ صورت نمیگذارد مامان بلایی سر او بیاورد. اما آن پتوی حرامزاده گوشش بدهکار نبود. پایش را کرده بود توی یک کفش که میخواهد بابا او را روی کاناپه ببرد. میگفت اگر تا این ساعت صبر کرده تنها به این دلیل بوده که نمیخواست مامان صدایش را بشنود. میگفت اگر بابا این یک کار را برایش انجام ندهد یعنی هیچ وقت او را دوست نداشته. یعنی تمام مدت داشته او را بازی میداده و برای او هیچ فرقی با بقیه وسایل خانه نداشته. آن شب آنقدر بحثشان ادامه پیدا کرد که مامان از صدای پچ‌پچشان بیدار شد. سرش را از روی بالش بلند کرد و از بابا پرسید با کی حرف میزنی؟ بابا که دستپاچه شده بود به همون سرعت پتو را تا روی شکمش پایین برد. میگفت نمیدانسته چه باید بگوید. همینطور زل زده بود به صورت مامان که توی آن نور چیزی جز سایه سیاه از آن دیده نمیشد. تا اینکه پتو آرام به او گفته بود طوری رفتار نکند که مامان شک کند. این بود که بابا گفت چیزی نیست، بگیر بخواب. و فوراً پشتش را به مامان کرد و پتو را تا جایی که میشد بالا کشید. بعد آرام به پتویشان گفته بود دیگر مجبور است بخوابد و اگر بیش از این صحبتشان پیدا کند ممکن است مامان به رابطه آنها پی ببرد. بابا می گفت در جواب این حرفش پتو هیچ چیزی نگفته بود. حتی هیچ تکانی هم به خودش نداده بود. بابا خیال می کرد که او کوتاه آمده و دیگر چیزی نمی گوید. اما درست زمانی که چشمایش داشتن گرم می شدن پتو به او چیزی گفته بود. چیزی که به گفته خودش هیچ وقت نمیتواند فراموشش کند. میگفت حتی بالا و پایین صدایش را موقع پرسیدن این سوال به یاد دارد. آهسته از بابا پرسیده بود اگر اون نبود چی؟ اگر اون نبود بازم با هم اینجوری میکردی؟ بابا که دیگر داشت اعصابش خورد میشد بیان که چیزی بگوید پتو را کمی پایین داد و چشمایش را بست. اما هنوز چیزی نگذشته بود که با صدای پتویشان هوشیار شد. میگفت قلبش تند میزده طوری که احساس میکرد همانجا سکته میکند. این نخستین باری بود که پتویشان با آن صدای بلند حرف میزد. آنها قرار گذاشته بودند کسی متوجه ماجرا نشود. پتو این قول را به بابا داده بود اما حالا داشت با صدای بلند حرف میزد و مامان و من ممکن بود صدایش را بشنویم. بابا فوراً به مامان نگاه کرد و وقتی دید او بیدار نشده پتو را بغل کرد و به سرعت توی حال دوید. بعد از آنکه با خواهش و التماس پتویشان را آرام کرد از او پرسید چه اتفاقی افتاده است. می گفت لحن پتو خشک و غیر طبیعی بود. می گفت هیچ وقت از حرف زدن او آنقدر وحشت نکرده بود. پتویشان حرفهای وحشتناکی می زد. حرفهایی که بابا موقع تعریف کردنشان می لرزید و چند باری هم زبانش بند آمد. پتو از بابا خواسته بود از شر مامان راحت شود. راههای وحشتناکی را برای بابا شرح داده بود که می تواند مامان را بکشد. می گفت چه می شود اگر یک روز توی حمام پای مامان لیز بخورد و توی بطری های شامپو بیفتد و خفه شود. آن وقت زمانی که دیده بود بابا وحشت کرده باز با همان لحن آرام همیشگی برایش توضیح داده بود که چطور در آن صورت همه چیز خوب می شود. برای بابا گفته بود چطور در آن صورت می تواند کمتر کار کند و با من وقت بیشتری را بگذراند. گفته بود دیگر نیازی نیست اضافه کاری داشته باشد و او مثل مامان پولهای بابا را هدر نمی دهد. می گفت هر چقدر هم در بیاورد برای من کافی است. اما بابا می ترسید. احساس می کرد حالش از آن پتوی لعنتی به هم می خورد. می گفت می خواست پتو را مچاله کند و آن را توی سطل آشغال بیاندازد.
اما عوض آن گوشه پتو را با دندانهایش گاز گرفته بود و تا می توانست به آن فشار آورده بود. می گفت پتوها تنها یک نقطه ضعف دارند و آن هم دندان است. پتویشان اما دست بردار نبود. می گفت درک می کند که بابا ترسیده و نمی خواهد این کار را انجام بدهد، اما چاره ای نبود. بابا باید هر طور شده بود کار را تمام می کرد. اینطور هم خودش و هم هر کس دیگری را از سردرگمی نجات می داد. در آن صورت دیگر همه چیز مشخص می شد. بابا از پتو خواهش کرده بود بس کند و دیگر این حرفها را نزند. می گفت مگر زندگی الانشان چه مشکلی دارد؟ به پتویشان گفته بود اگر او اینطور می خواهد باشد از این به بعد روی کاناپه می خوابند. بعد هم از پتو خواسته بود این حرفهای احمقانه را کنار بگذارد. اما پتو برای هر سوالی جواب خاص خودش را داشت. از بابا میپرسید تا کی میخواهد کنار زنی بخوابد که او را مثل یک تکه آشغال میداند. چند وقت پیش را به بابا یادآوری کرد که من را برده بود پارک و موقع برگشتمان باران شدیدی گرفته بود. از بابا میپرسید آن شب را یادش هست؟ من آن شب تب کرده بودم و سرمای شدیدی خورده بودم. حرفهای مامان را به بابا یادآوری میکرد. سرزنش‌های تند مامان را. میگفت مامان طوری بابا را سرزنش میکرد که انگار او باعث شده بود باران بگیرد. آهسته برای بابا تعریف میکرد که چنین آدمی باید به شکلی دردناک جان بدهد. اما بابا هنوز توی فکر بود و میترسید. زل زده بود به در اتاق و به صدای نفسهای بلند مامان گوش میداد که تا توی حال می آمد. پتو به بابا گفت نبود مامان باعث آشنایی آنها شده. به بابا گفت اگر آن روز مامان سرما نخورده بود و توی تخت نبود و اگر آن روز توی راه داروخانه تنها گیر آن وانتی نمی افتاد، شاید حالا پتویشان توی خانه دیگری بود دور از بابا، چرا که در آن صورت مامان طبق معمول به وانتی می گفت احتیاجی به چیزی نداریم و بعد هم توی سر بابا می زد که چرا هر کس چیزی به او بگوید زود گوش می دهد. پتو تنها چیزی بود که بابا توی زندگیش خودش انتخاب کرده بود. تنها چیزی بود که با سلیقه خودش گرفته بود و کسی آن را برایش انتخاب نکرده بود. پیش از آن وسایل خانه و لباسهایشان را مامان انتخاب میکرد. قبل از آن هم مامان بزرگ برایش همه چیز را میگرفت. اما چه کسی فکر میکرد تنها چیزی که بابا خودش انتخاب کرده چنین ذات وحشتناکی داشته باشد؟ پتو همینطور با بابا حرف میزد و سعی میکرد او را قانع کند. میگفت نمیداند تا کی میتواند تخت را مجاب کند که بلایی سر آنها نیاورد. برای بابا توضیح میداد که مبلها چقدر آسان میتوانند خودشان را روی صورت آدمها بیاندازند و آنها را له کنند. بابا میگفت نمیدانسته باید چه کار کند. پتو راست میگفت. بابا نمیتوانست به مبلها اعتماد کند. پیش از این هم پیش آمده بود که مبلها با پایه هایشان به انگشت بابا ضربه بزنند. بابا می گفت اگر پادرمیانی پتویشان نبود او حالا پیش من نبود و مبلها بلایی سرش آورده بودند. می گفت گاهی نیمه های شب صدایشان را می شنود که می گویند از نفسهای آخرش لذت ببرد. با این حال درست وسط یکی از جملات پتو بود که بابا بلند شد و گفت اگر تنها یک کلمه دیگر از زبان پتو بشنود همین حالا او را توی کوچه می اندازد و دیگر هم سراغش را نمی گیرد. اما پتو تمام نمی کرد. داشت زمانی را توصیف می کرد که بابا با او تنها روی تخت بخوابد و هیچ کس نباشد که توی زمستان پتو را از روی او بکشد. بابا دیگر طاقت نیاورد. پتو را بغل کرد و چند قدم به سمت پنجره رفت. پتو که دید بابا شوخی ندارد چند لحظه ساکت شد. بابا ایستاد و باز تکرار کرد که دیگر نمیخواهد چیزی بشنود. پتو صدایش را پایین آورد و گفت اجباری وجود ندارد. گفت حالا که بابا تا این حد به حرفهای او بی‌اعتناست دیگر لازم نیست این کار را انجام بدهد. گفت بابا تنها کسی نیست که از پس این کار برمی آید. گفت اینها را به بابا گفته چون خیال میکرده میتواند روی او حساب کند، اما حالا که او نمیخواهد کار را به کسی دیگری میسپارد. هرچی که باشد باید این کار به زودی انجام شود. بابا میترسید از این که پتو واقعا کاری کند و بلایی سرمان بیاورد.
پتو را کمی از خودش فاصله داد و از او خواهش کرد دیگر این بحث را ادامه ندهد. گفت دلش می‌خواهد فردا بیدار شود و یادش بیاید همه اینها تنها خوابی مسخره بوده. گفت دلش می‌خواهد فردا باز هم پتو با او شوخی کند و مثل سابق بابا را بغل کند. اما چیزی توی صدای پتو تغییر کرده بود. دیگر احساسی نداشت. بابا میگفت یک لحظه به نظرش آمده بود با پتوی دیگری حرف میزنند. اما همان پتو بود. همان پتوی سیاه با خطهای کرم رنگی که شبیه طناب بودند. و توی همان نور کم هم بابا میتوانست تشخیصش بدهد. به بابا گفته بود آدم‌ها گاهی توی خانه خودشان گم میشوند. بین وسایل کم و ناچیزشان طوری گم میشوند که پیدا کردنشان دیگر کار هر کسی نیست. می گفت ممکن است مامان یک روز که دارد چیزی را از توی یخچال برمی دارد یکو سر بخورد و توی آن بیفتد. می گفت کم نیستند آدم هایی که با یک اشتباه کوچک توی یخچال خانه‌شان می افتند و از سرما یخ می زنند. یا کسانی که موقع برگرداندن بالش بین پرهای آن گیر می کنند و دیگر نمی توانند خارج شوند. اینها آخرین چیزهایی بود که پتو به بابا گفت. بعد از آن دیگر حرفی نزد. انگار تبدیل شده بود به یک تکه پارچه معمولی. صبح فردایش که از خواب بیدار شدیم مامان سر جایش نبود. خیال می‌کردیم رفته نان بگیرد. اما هرچه گذشت پیدایش نشد. مامان غیب شده بود. نمیدانم چطور. اما غیب شده بود. پتو داشت زندگیمان را نابود می‌کرد. بابا میگفت او از این کار لذت میبرد. نمیدانم چند روز گذشته بود که سر و کله مأمورها پیدا شد. درست مثل حشره‌های حال به هم زن توی خانه آمدند و شروع کردند به سوال پیچ کردن بابا. آنها نمیفهمیدند، خیال میکردند بابا دروغ میگوید. میگفتند بابا دیوانه شده. میگفتند عقلش کار نمی‌کند. اما بابا سالم بود. این را هر آدمی که عقل داشته باشد میفهمد. زمانی که مامان را از توی باغچه بیرون آوردند بابا هم مثل هر کسی که آنجا حضور داشت بهت زده بود. میلرزید و میخواست پیش مامان برود، اما آنها نمیگذاشتند. اگر بابا کاری کرده بود بدون شک رفتارش فرق میکرد. پتو کارش را تمیز انجام داده بود. آنقدر تمیز که هیچ کس به او شک نمیکرد. پتو تک تک دندانهای مامان را کشیده بود و آنها را توی کیسه‌ای توی جیب بابا قایم کرده بود. حتی اثر انگشت بابا را به طریقی روی انبردست گذاشته بود تا همه نگاه ها را از خودش بردارد. کاری از دست هیچ کس ساخته نبود. وقتی میخواستند بابا را ببرند درست قبل از رفتنش از مأمورها خواست اجازه بدهند چند دقیقه با من حرف بزند. گفت قول میدهد خطایی از او سر نزند. بابا به من گفت تحت هیچ صورت نباید بگذارم کسی موضوع را بفهمد. می گفت پتو طوری کار را انجام داده که اگر کسی ندیده باشدش خیال میکند ما دیوانه شده ایم. خیال میکنند نمیفهمیم چه میگوییم. می گفت باید طوری رفتار کنیم که انگار فکر میکنیم بابا مامان را کشته. بعد از اینکه بابا را بردن دیگر او را ندیدم. حتی هیچ خبری هم از او نتوانستم بگیرم. آن زمان 5 سال بیشتر نداشتم و کاری از دستم بر نمی آمد. هیچ کاری نمی توانستم انجام بدم جز آن که از پتو بپرسم چه از جانمان می خواهد. از او بپرسم چه بر سر مامان آورد و چرا ظاهرش آنطور شده بود. اما پتو حرف نمی زد. هر شب بلا استثناء زمانی که مامان بزرگ می خوابید سراغ پتو می رفتم و از او می خواستم کاری انجام بدهد یا دست کم چیزی بگوید. از او می خواستم هر طور شده مامان را به من برگرداند، اما فایده ای نداشت. کمی که سنم بیشتر شد دیگر پذیرفته بودم که بابا دیوانه شده. پتو حرف نمی زد و بابا واقعا مامان را کشته بود. این موضوعی بود که در هر صورت باید قبولش می کردم و نمی شد این کارش کرد. اما درست چند شب پیش بود که همه چیز تغییر کرد. آن روز از صبحش همه چیز عجیب بود. مامان بزرگ بیش دلیلی دیگر از خواب بیدار نشد و وقتی توی غسالخانه دندانهای مصنوعیش را از دهانش درآوردند چهرهش درست شبیه چهره خاکی مامان شد که آن زمان از باغچه بیرونش آورده بودند.
درست شبیه مامان لبهایش توی دهانش فرو رفته بود و دیدنش تمام بدنم را میلرزان. اما هیچ چیز عجیبتر از چیزی نبود که شبش موقع خواب اتفاق افتاد. دیگر هیچ کس توی خانه نبود. حالا تنها خودم بودم. درست زمانی که توی تخت رفتم و چشمهایم داشتن گرم می شدن، صدایی شنیدم. چشمهایم را باز کردم. صدا از توی کمد می آمد. بلند شدم. در کمد را باز کردم تا صدا را واضح‌تر بشنوم. صدای زیر خشداری بود که اسم من را صدا می زد. نفسهایم تند شده بود. صدای پتو بود. پتو حرف می زد و حالا داشت من را صدا می زد. نمیدانستم باید چه بگویم. رخت خوابها را کنار زدم و پتو را بیرون آوردم. وقتی او را روی تخت گذاشتم تکانی به خودش داد و شروع به حرف زدن کرد. پتو با لحن مهربانی حرف می زد و می گفت نمیگذارد جای خالی مامان بزرگ آزارم بدهد. می گفت هرچه که باشد او زمانی بابا را دوست داشته و به خاطر او هم که شده از من مراقبت می کند. بعد آرام از من خواست روی تخت دراز بکشم تا دور بدنم بپیچد و گرمم کند. خدایا پتوها چه موجودات عجیبی هستند. هیچ وقت نمیتوانی قصدشان را بفهمی. درست زمانی که فکر میکنی دیگر یتیمت کردند، دور بدنت میپیچند و بهتر از هر چیز دیگری گرمت میکنند. من خیلی تحت تاثیر قرار گرفتم. من خیلی داستانش رو دوست داشتم. امیدوارم که شما هم دوست داشته باشید. تحویل بگیرید ببینم داستانو. خوشتون اومد؟ ببینم کیا خوششون اومد. خب امیدوارم که از داستان کیارش قدمیاری خوشتون اومده باشه. ما قطعا از این نویسنده بیشتر خواهیم شنید. چند روز پیش که اومده بود زحمت کشیده بود و اومده بود اینجا، هم فصلنامه رو برای من آورده بود، هم زحمت کشیده بود به دیدنم اومده بود. یه داستان دیگرش برای من خوند که گفتش که تا الان اینو برای کسی نخوندم و اون هم فوق‌العاده بود. کیارش 21-22 سالشه، فکر کنم 17 سالش بود اولین بارهایی که دیدمش. منظور کتاب چه بود؟ کتاب نیست، این یک داستان در یک سبک خاصی نوشته شده، تخیل نویسنده است، شبیه سازی میکنه، استعاره داره و بازی میکنه با کلمات و جالب بود. کیارش رو بیاریم بالا ببینینش. کیارش امروز اولین کسی بود که اومد و منتظر بود. ازش اجازه گرفته بودم که داستانش رو بخونم. یه بار دیگه این رو نشونتون میدم. فصلنامه زمستان 1403 کیارش قدمیاری، داستان دوم از 4 داستانی که توی این فصلنامه چاپ شده. مال کیارش 19 سالشه. آخه کیارش 16 سالش بود اومد و این اولین باریه که داستانش چاپ شده. بسیار داره تشویق میشه. آقای گلشیری زحمت میکشن زیر نظر ایشون داستانشو مینویسه و این اولین داستانشه. بسیار ذهن خلاقی داره، بسیار بچه جالبیه و به سر نازنین من بهش افتخار میکنم. خب حالا بریم سراغ این که اولا که من امروز لایو میخواستم راجبه حرف بزنم که گویا معضل بزرگیه. تو این 3 سالی که دارم 3-4 سالی که دارم حرف میزنم، این 200مین لایویه که دارم میرم، آمار اطلاعاتی که الان وحید بهم داد. خب خیلی حرف زدم و بچه‌هایی که تو این صفحه هستن میدونن که مبحث ما معرفت نفسه و معرفت نفس نگاهی دیگرگونه است، نگاه جدیدی هم نیست و معرفت نفس شناسایی ذهنه و داستانهای خودش رو داره. خیلی از نظر من از روانشناسی جامعه تره، روانشناسی برپایه معرفت نفس قرار گرفته و اینکه جامعه تره، خلاصه تره ولی جامعه تره و خیلی جالبه معرفت نفس.
در معرفت نفس بچه‌هایی که میدونن که ما وقتی میگیم بازی های ذهن قدرتی منظور چیه، وقتی میگیم شکنجهگر قربانی منظور چیه. منظور نیست یکی با سیخ و میخ مثلا بچه‌شو کباب کرده یا مثلا چیکار کرده. طیف داره شکنجهگری. حالا من یه کوچولو توضیح میدم برای اونایی که اصلا نمیدونن و برن بخونن. بازی ها چارچوب داره، قواعد داره. ما مجموعه ذهن و روح و جسمیم و ذهن ما میخواد بر ما استیلا پیدا کنه. حالا چراشو اون بحثش رو گفتم در بازی‌های در یوتیوب، اما در کلیتش اینه که انسان برای غذای خودش و برای بقای خودش دو جور غذا میخوره: غذای ضخیم، غذای لطیف. غذای ضخیم خوراکی و نوشیدنیه، غذای لطیف روابط انسانی. روابط انسانی باید بر اساس عشق و وحدت و محبت و مهر باشه و چون که ما آغشته به بازی‌های ذهن قدرتی هستیم، این غذای لطیف رو کثیف رد و بدل می‌کنیم، کهنه رد و بدل می‌کنیم، با دعوا، با قهر، با خشم رد و بدل می‌کنیم. در واقع ما وقتی با یکی داریم دعوا می‌کنیم، داریم انرژی می‌گیریم ازش و داریم انرژی می‌دزدیم ازش. و برای اینکه ذهن بتونه این کار رو انجام بده، یه سری بازی رو تدارک می‌بینه. بازی‌ها هم دلیل داره، بی دلیل نیستن. در حیطه این 1 ساعت نمی‌گنجه صحبت کردنش. اما رابطه والدین و فرزندان هم به این روابط آغشته است، به این روابط بازی‌های ذهن قدرتی. چرا؟ چون ببینید روح وقتی که به زمین میاد، به دلیل تضادهایی که یا درش هست یا درس‌هایی که باید بگیره یا درس‌هایی که گرفته پاس نکرده، میاد که دوباره این درس‌ها رو بگیره. میاد و در پورتال ورودیش، در مرحله ورودیش، در دروازه ورودیش که خانواده هست، درس‌ها به صورت فیزیکی تجسم پیدا میکنه و بهش داده میشه. درس‌ها داده میشه از طریق والدین، از طریق خانواده و در واقع درس‌ها نه که مسئله داده میشه، موردی داده میشه، یه بازی داده میشه. قواعد بازی را در اون سنی که بچه کوچیکه بهش داده میشه. بچه وارد بازی میشه، شروع میکنه بازی متقابل کردن تا وقتی که در موضع ضعف لول پایین رو داره تو بازی. مثلا تو بازی شکنجهگر قربانی میشه، تو بازی بازجو منزوی میشه چون ضعیفه و بعدها که بزرگ شد خودش این بازی رو در حالت قوی و ضعیف با مردم و با بقیه و با همراهانش انجام میده. وقتی که بازی ها خاصیتشون اینه که بر پایه ضعف یکی از طرفین قوت میگیرن و خب معلومه کسی که بچه از کوچیکه چون ضعیفه اون در لول پایین قرار میگیره. مثلا فرض کنید که مثلا این یه بازی ذهن قدرتیه. وقتی که والدین قویان، شکنجهگر یا بازجو هستن، اینجا قرار میگیرن. بچه کوچیکه اینجا قرار میگیره و تسلط هست براش. بعد از یه مدتی بچه‌ها بزرگ میشن، اینا شروع میکنن پیر شدن، اینا بزرگ میشن، پولدار میشن، قوی میشن، مرد میشن، زن میشن. اینا الان در اون بر سکه قرار میگیرن. بازی ها مثل سکه دو رو دارن: شکنجهگر قربانی، بازجو منزوی. وقتی که بچه‌ای که در ضعف و در قربانی قرار گرفته، حالا اینم میگم این لفظ قربانی شدن این نیست که یه بچه رو سر ببرن، اگه یه بچه رو سر نبریدن قربانی نشه. الان میگم قواعد بازی رو. وقتی که بچه است ضعیف قربانی میشه، وقتی که بزرگ میشه قوی میشه شکنجهگر میشه. عین همین اتفاق باز تو جامعه میفته. وقتی در مقابل رئیسش قربانی میشه، وقتی میاد خونه با زنش و بچهش شکنجهگر میشه. تو خونه ای که یکی از درواکاوی ها، من اول از همین پرسم وقتی شما 4-5 سالت بود روابط پدر مادرت چجوری بود؟ وقتی که اون میگه رابطه پدر مادرم بد بود، میگم خب با رابطه پدر مادرت بد بود چجوری دعوا میکردن؟ وقتی که از دعوای اینا میفهمم رابطه شکنجهگری بوده یا بازجویی بوده. در نتیجه این بچه اون موضوع داره و به عنوان آدم بزرگ الان اون موضوع رو داره، اون بازی رو داره. شکنجهگری طیف داره: از یک مطلق، یک زخم زبون، یک پوزخند، یک تحقیر، یک حمله، یک غیبت، یعنی هر چیزی که ما به دیگری حمله کنیم شکنجهگری. حمله فیزیکی هم شکنجهگریه، تجاوز هم شکنجهگریه، قتل هم شکنجهگریه. یعنی لیول های مثلا از یه دونه تمسخر، یه دونه پوزخند که واسه تحقیر یکی بشه، تا قتل
در یک راستاست، فقط ضعیفتر قوی‌تر داره. آدمی که میگیره کمربند بچه‌ش رو له میکنه ابزار شکنجهگری داره استفاده میکنه. آدمی که میزنه پشت دست بچه‌ش ابزار شکنجهگری استفاده میکنه. آدمی که تحقیر میکنه، توهین میکنه بچه‌ش رو، داره ابزار شکنجهگری استفاده میکنه. عین همین بازی رو بچه‌ها وقتی بزرگ میشن با پدر مادرشون و با دیگران انجام میدن، به عنوان آدم‌هایی که چیز هستن، به عنوان آدم‌هایی که سالمند هستن یا اینکه دارن به عنوان آدم بالغ رفتار میکنن. و اتفاقی که میفته اینه که حالا در بازی بازجو منزوی، بازجو همش بکن نکن دارن. چرا این کاری کردی، چرا اون کار نکردی، چرا رفتی، چرا اومدی، چرا موت بلنده، چرا موت کوتاه، چرا اینجوری میکنی، چرا اونجوری میکنی، چرا این کار نکردی، چرا اون کار کردی، چرا با این دوستت راه میری. همش در حال کنترلن. اما یک فرقی هست، والدین بازی رو از قبل گرفتن. یعنی مثلا والد شکنجهگر، والدی که تحقیر میکنه، توهین میکنه، عصبانیه و همش در بحث و کنترل، بحث توهینی و تحقیریه، هم والدش اینجوری بوده، هم احتمالاً الان همسرش اینجوریه و داره همون شکنجه ها رو میکنه و همون کارا رو داره میکنه و اون از اون ور انرژی از دست میده، اون مادر یا پدر، و بعد میاد انرژی رو از بچهای کوچیک میگیره. این بازی رو میده به بچه‌ها. میگن که اگه اینا زخم بودن غلط کردن که بچه دار شدن. اونا خبر نداشتن زخم. اونا به نظرشون دارن تربیت میکنن. اونا به نظرشون میامد که مثل پدرشون یا مادرشون خشن نیستن. انسان‌های آگاه‌تری هستن. اگه اون میزده با کمربند له و په میکرده، این الان مثلا 2 تا میزنه پشت دست بچه‌ش. یا مثلا 2 دقیقه میگتش برو بیرون از خونه، پشت در بشین تا من از سر تقصیراتت بگذرم. روش‌های تربیتی غلط. روش‌های اونا آگاه که نبودن که زخمی هستن که بخوان بچه دار بشن یا نه. بگن نه مثلا ما وبا داریم الان بچه دار نشیم، مثلا من ایدز دارم میدونم الان بچه دار نشم. اینطور نبوده. اونا نمیدونستن. اونا حسن نیت داشتن. مثل دوستی خاله خرسه. خاله خرسه حسن نیت داشت، نمیخواست بزنه یا رو بکشه، که حسن نیت داشت. پدر مادرایی هم که دچار شکنجه قربانی یا بازجو منزوی هستن که این بازی بسیار شایعه، حسن نیت دارن. بحثشون بحث تربیته. بچه‌هایی که بزرگ میشن کمر به قتل پدر مادر میبندن، بحثشون بحث تربیت نیست، بحثشون بحث انتقام جوییه، بحثشون بحث اینه که بکشن طرفشون رو، بحثشون بحث اینه که چشم دیدن پدر مادر رو ندارن. این خیلی لول بالاتری از شکنجهگری. شما هایی که میاید و میگید پدر مادر ما ال کردن بل کردن، ببین من نمیگم همه آدما نورمنا، کسانی هم هستن که سایکو هستن. آدم هست که به بچه خودش تجاوز میکنه. ما داریم در مورد اکثریت حرف میزنیم، وگرنه آدم از این آقای چی نبود زد بچه‌هاشو تیکه تیکه کرد گذاشت تو چمدون برد، پسرشو، دخترشو، دامادشو. خب ما که راجع به آدم‌های مریض که صحبت نمی‌کنیم، ولی اونها هم شکنجهگری در آخرین لولش و قتل دارن و در تجاوز دارن. گفتم بازی‌های ذهنی قدرتی بر اساس ضعف یکی از طرفین شدت میگیره. وقتی که بچه است که خب قطعا ضعیفه، نمیتونه کاری بکنه و از خودش دفاع کنه، و اتفاقی که میفته اینه که این بازی رو آموزش میبینه، بزرگ میشه. آیا وقتی قوی هم هست نمیکنه؟ آیا وقتی قوی هست با پدر و مادرش این کار رو نمیکنه؟ شکنجهگری نمیکنه؟ به قربانی نمیبره؟ کنترل و بازجویی نمیکنه؟ نمیخواد پدر مادرش رو ادب کنه؟ نمیگه به مادرش مثلا وقتی داره با خالش حرف میزنه به مسکی گوشی قطع شد، نمیگه که چرا اینو گفتی؟ چرا اون حرفو زدی؟ چرا یه حرفی میزنی من خجالت بکشم؟ چرا این کارو میکنی؟ چرا اینجوری غذا میخوری؟ چرا اونجوری راه میری؟ شما هم میدونید که آمار سالمند آزاری کم از آمار کودک آزاری نیست. شما میدونید که اگر که کسی در ضعفه و شما بهش تسلط دارید و باعث آزار و اذیتش میشید، هیچ فرقی نداره. چه فرقی میکنه؟ شما شکنجه شدید، الان شما دارید شکنجه، سرشار خشمید. چه باید کرد؟ حالا باز تازه من میگم اگر این در شکل زدی ضربتی نوشگان بود، بازم حالا ما زده خورده.
اما اینطور نیست. بچه ها بزرگ میشن و شروع میکنن قدرتمند شدن و بعد فرار میکنن. حالا یا ازدواج میکنن، یا میرن مهاجرت میکنن، یا اصلا میرن یه خونه میگیرن با دوستاشون میرن زندگی میکنن، یا میرن یکی با یکی زندگی میرن، خانواده رو ترک میکنن و میرن. فکر میکنن راحت شدن، فکر میکنن از اینی که دیگه اونا رو نمیبینن خیلی خوشحال تا مدتی. اما شما از همبازی انصراف دادید، نه از بازی. شما برای این بازی اینجا هستید، شما برای غلبه بر این بازی اینجا هستید. اگر بازی شکنجهگر قربانیه در خانواده بهت دادن، باید میدادن. این تضاد در تو بود وقتی که اومدی. این سایه ها رو باید میفهمیدی و میدیدی و پیدا میکردی. خب اینا باید میدادن دیگه. نه، شما در یک محیط امن آرام عشقی به وجود میامدید، بعد مثلا همه چی هم عالی بود، همه امکاناتی هم براتون بود، نه فقر بود، نه درد بود، نه هیچی. بعد شما چه جوری میخواستید رشد کنید؟ رشد در رنجه. این جهان چیزش اینه، این جهان خاصیتش اینه. شما با رنج دنیا میاید، با درد دنیا میاید. بعد میاید از همبازی فرار میکن، میگه نمیخوام ریخت اینو ببینم، اصلا دیگه نمیخوام، نه مادرمو ببینم، نه پدرمو ببینم، نه خانواده‌مو ببینم. میرید و با کسی روبرو میشید که یا این روی سکه‌ای که دارید و باش بازی میکنید، یا اون روی سکه رو. یا شکنجهگرش میشید، یا شکنجهتون میکنه. از اونم رها میشید، میرید با یکی دیگه دوباره یکی از روهای این بازی رو بازی میکنید. با رئیستون بازی میکنید، با کارمندتون بازی. حالا اگه شکنجهگر قربانیه، اگه بازجو منزویه. چرا؟ چون این شیوه رد و بدل انرژی شماست. شما این روش رو یاد گرفتید. به شما این روش رو دنیا یاد داده، نه پدر و مادرتون. دنیا گفته ببین این قواعد بازیه که تو باید برش غلبه کنی. این قواعد بازیه که تو باید ازش رها بشی تا به شب قدرت برسی. تو باید یاد بگیری اگر شکنجهگری رو دیدی که چجوری میشه شکنجه کرد و بر خودت اتفاق افتاد و قربانی شدن رو هم دیدی، باید وقتی که در قدرت قرار گرفتی نه شکنجهگر باشی نه قربانی بشی. بازی‌های ذهنی قدرتی بر اساس ضعف یکی از طرفینه. خب الان من از والد شکنجهگرم فرار کردم، رفتم و دوباره امکان نداره شما بتونید از بازی فرار کنید. امکان نداره. شما بعداً روبرو میشید با افراد دیگری که میبینید عین مامانتونه. زنگ گرفتم عین مامانمه. از دست اون کلافه بودم، از بازجویی، از کنترلگری، عین مادرمه. از مادرم، از پدرم که شکنجهگر من بودن، که من رو آزار میدادن، فرار کردم رفتم شوهر کردم، این والدین انکار شوندمه، بدتر از اوناست. حالا دیگه فرارم نمیتونم بکنم، 2 تا بچه دارم ازش، چیکار کنم؟ حالا شدم فرار کردم، میرم یه جور دیگه فرار میکنم، باز دوباره با یک شکنجهگر یا با یک قربانی دیگه روه. اگه از من ضعیفتر قربانیش میکنم، زور میگم بهش. اگه از من قوی تره زور میگه به منو قربانی میکنه. بازی های تکراری. آدما میگم پیش میگم بازی تکراری داریم، میگه زیاد. همتون بازی تکراری دارید. میگم پدر مادرتون رو قورت دادین. میگن یعنی چی؟ میگم همین که بدتر از پدر مادرت داری باش رفتار میکنی، پدر مادرت رو قورت دادی. همین که شب تا شب خودت رو شکنجه میکنی، بالاترین تحقیرها رو خودت به خودت میکنی، پدر مادرت رو قورت دادی. والد انکار شونده رو قورت دادی. والد انکار شونده فقط پدر مادر نیست، ممکنه عموی شما باشه، ممکنه برادر بزرگی رو، کسی که نقش والد تربیتی رو داره و شما الان رفتارش رو انکار میکنید، میگید اون بد بود. الان شما خوبی؟ الان برای من نوشته این بعد حالا جالب این هی مادرها فرستادن واسه والدین، فرستادن پدرها و مادرها فرستادن واسه بچه‌شون، زیر این پست آخر بلباس میگه که 4 ماه من نوزاد بودم، مادرم از 4 متر من انداخته پایین و هرچند که دارم الان ازش نگهداری میکنم نمیبخشمش هیچ وقت. 7 سال تمام من درگیر دکتر درمان بودم، هیچ وقت نمیبخشمش. الانم درست ازش دارم نگهداری میکنم، ولی منتظر اون روزم که سقط بشه.
مثلا من تصویر میکنم میگم مثلا احتمالاً دختر بچه 18 19 20 21 ساله‌ای بوده مادره، اینم بچه اولش بوده لابد، بعد بچه از دستش افتاده، بعد ترسیده، شکنجهگر داشته، سرزنش کننده داشته، مادر شوهر بوده، شاید مثلا شوهر بوده، یه کسی میترسیده، دروغ مال ترسه یا پنهانکاری مال ترسه دیگه، ترسیده. بعدم که قضیه لو رفته که بچه مریض شده و اینا، کی تو رو 7 سال برد و کشید نیش دندون برد دکتر؟ کی به پات نشست شب تا صبح بابت این خودش سرزنش کرد که همچین اتفاقی برات؟ کی برده دکتر؟ کی به جون کشید؟ کی تا الان تو رو نگه داشته؟ حالا اونم هیچ، اصلا نه، اصلا تو رو انداخته زمین، بعدم دکترم نبرده، همسایه ها جمع کردن بردن دکتر. چه فرقی داری که میگی کاش سقط بشه؟ مادرته، ریشته. حالا میگم چرا نمیتونید اینو بگید. شما از والدین کارشونده رهایی ندارید، چون اصلا نمیشه. شما نمیمونه این برای شاخه درخت نشستی میبری، نمیشه، فرار میکنه. اصلا مادرت پدرت دیگه تو رو نبینه، بمیرن در ندیدن تو فکر کردی از بازی رها شدی؟ تو این خشم الان داری با پارتنرت اجرا میکنی، یا داری از پارتنرت کتک میخوری یا داری میزنیش، یا پارتنرت یه ذره به تو شک داره و داره کنترلت میکنه، یا داری شک داری و کنترل میکنی. با رئیست چطوری؟ با دوستات؟ با همکارات؟ مگه میشه ما بازی رو رها کنیم و فرار کنیم و همبازی؟ بعد این همبازی قدیمی کپی اوله، حریف دستگرمی اوله. تا با اون به صلح نرسید و با اون، چون اون ضعیفترینه در مقابل شما، چون دوستتون داره. عشق ما رو ضعیف میکنه نسبت به بچه‌مون و عشق در ذات بشره. حالا اخوام میکنن اینطوری هم میکنن ولی مزخرف میگن. همه آدما جونشون به جون بچه‌شون بسته است، حتی نمیگم همه. ما داریم راجع به آدم‌های نرمال و معمولی حرف میزنیم، آدم‌هایی که در اثر سختگیری هایی که بهشون شده سخت گرفتن. ولی فرق بین واقعیت و حقیقت. شما الان من یه دونه استوری گذاشته بودم، بچه رو گفته بودن، نمیدونم حالا چند نفرتون دیدین یا ندیدید، بچه رو گفته بودن مثلا امشب ترافیک قرار بوده بریم شمال، امشب نمیریم چون مثلا پدر تو راه خسته میشه، فردا صبح زود میریم، 5 صبح میریم. به پناهی صورت اشک میریخت، میگفت یه ذره برای من ارزش قائل میشدی، یه ذره. چطور من همه وظیفه‌مو انجام میدم، شما چطور وظیفتون رو انجام نمیدید؟ من همه درسامو میخونم تو مدرسه، حالا که اینجور شد منم همه امتحانامو گند میزنم. دماغش انقدر بود از گریه. اینی که من تو رو امشب گفتم ترافیک نمیبرمت به معنای این نیست که من برای تو ارزش قائل نیستم. ولی این بچه پس فردا روزی این رو به عنوان یکی از دلایل بی‌ارزشیش در نزد پدر مادرش که خدایان بودن با خودش نگه میداره، چون بچه‌ها به نظرشون پدر مادر حتی اگه بدر خداست دیگه، چون از اون قوی تر که نمیشناسه، و به عنوان فکتی در زندگیش بی‌ارزشم. ما هرگز نمیتونیم کاری کنیم که بچه‌هامون هیچ بذری نداشته باشن، چون بچه‌هامون با این داستان اومدن. هیچ پدر مادری نمیتونه ادعا کنه من کاری کردم بچه‌م هیچ مشکلی نداره. اگه بچه شما هیچ مشکلی نداشت نمیومد تو، وارد این دنیا جهان نمیشد. اینجا مدرسه است، اینجا میان برای یادگیری. اگر بچه شما در کمال مطلقه، اولا خیلی نمیمونه پیشتون، یعنی خیلی رو زمین نمیمونه، درسی نداره، زودی میره. خب پس هر کس که هست کار داره. از من بگیر تا بچه 10 ساله. خب پس کار داریم ما رو زمین، ما درس داریم رو زمین، ما با درس اومدیم و درس رو فیزیکی تحویل میده خانواده. یه حریف دستگرمی درست حسابی هم هست. شما اون موقع چون بچه بودی به دلیل ضعف در لول پایین این آموزش درس بازی‌های ذهن قدرتی بودی، اینو تجربه کردی، اونو هم یاد گرفتی. قربانی رو تجربه کردی، منزوی رو تجربه کردی، شکنجهگر و بازجو رو هم تجربه دیدی، یاد گرفتی. حالا کم کم بزرگ میشی، کم کم قدرت میگیری، کم کم پدر مادر شما ضعیف‌تر میشن، کم کم شما رئیسی، کارمند داری،
شوهری، زن داری، شوهر داری، مادری، بچه داری، پدری، بچه داری. کسانی در زیر دست تو هستن و کسانی بالاتر از تو هستن. اونایی که بالاتر هستن لول بازی رو باهات بازی میکنن، اونایی که پایین تر هستن لول بازی رو باشون بازی میکنی. از همه بدتر هم با پدر مادرت میکنی، در حالی که اونا حلقه قبلی ما هستن و نسل بعد حلقه بعدی ماست. نسل بعد فقط بچه من نیست، نسل بعد هر آن کسی که من میتونم براش چیز آموزشی داشته باشم، تربیتی داشته باشم. نسل بعد بچه خواهر شما هم هست، والد اونم هستی، بچه برادرت هم والدش هم هستی، بچه همسایه هم اگر از تو تم آموزشی میگیره والدش هم هستی. پس والد اونی که هستید رو درست بازی کنید، بازی عشق کنید، بازی مهر کنید، بازی رد و بدل انرژی مثبت کنید. میگه مادرم هیچ وقت ما رو بغل نکرد. این نسل قدیم بود، به ما میگفتن بچه هاتون رو بغل نکنین بغلی میشن، بچه هاتون رو محبت نکنین لوس میشن، بچه هاتون رو زیاد ناز و نوازش نکنین از خود راضی میشن. این تربیت قدیم بود، ناآگاه بودن و خبرم نداشتن. به نظرشون میشد این سیستم تربیتی. مثل الان که روانشناسا گر بهتون پیشنهاد میکنن قطع کنید بازیای سمی رو، قطع کنید پدر مادر سمی رو. عزیز من، سم کلمش مال چیه؟ مال یه حیوانیه که در خطر قرار گرفته، برای نجات جان خودش سم تزریق میکنه. اینجا همونه. ولی مسئله اینجاست، غذا دارن میگیرن آدما به این روش غلط. تو فیلم آقای کیارستمی خانه دوست کجاست، اون پیرمردا که نشسته بودن تو قهوه خونه میگفت در زمان ما، پدران ما هفته یه بار ما رو میزدن، مثلا 2 ریالم پول میدادن. ممکن بود 2 هفته بگذره 2 ریال ما رو ندن، اما کتک قطع نمیشد، چون که اگر بچه عزیزه تربیتش هم عزیزه. این یک روش تربیتی بوده، غلط بوده، قبول دارم، اما بازی های ذهنی قدرتی بر همین چیزها استوارن. آموزش های درس‌های ما و درس‌های ما بر همین اساس استوارن. خب حالا ما چه کار باید بکنیم؟ بازی تو بشناس. بازی ها رو یوتیوب توضیح دادم. بازی تو بشناس، گزاره های آوبر رو بشناس، تله گذاری ها رو بشناس. رهاشو از این قضیه، رهاشو، به شب قدرت برس. نه شکنجه کن، نه شکنجه بشو. شکنجهگری هم میگم این نیستش که بگیم مثلا یک آدم سایکو شکنجهگری میکنه. یه مادر یا پدر ممکنه به بچهش بگه هیچ وقت هیچی نمیشی، میخواد تربیت کنه، فکر کنه مثلا اگر به بچه اینجوری بگه اینو انگیزش رو بیشتر میکنه برای اینکه یه چی بشه. اما اون بچه این رو نگه میداره، هیچ وقت هیچی نمیشم. بعد از مادر و پدر که خشم داره که اینو بهش گفتن که هیچی، هر وقت که میره یه کاری رو شروع کنه، پدر مادری رو که قورت داده از تو بهش میگه تو هیچی نمیشی. بعد من میگم دشمن بزرگ خودتونی. شما شکنجهگر بزرگ خودتونی. پدر مادر شما 1 بار به شما گفتن احمق، 100 بار اونو با خودت تکرار کردی. 1 بار زدن پشت دستت، انقدر اون رو با خودت تکرار کردی که فکر کردی هر دقیقه تو رو میزدن. ذهن خیلی عالی کلون سازی میکنه. یه مادری ممکنه 2 دفعه از دستش در رفته، مثلا خشم داشته، یا مثلا از دست شوهر عصبانی بوده، یا جون نداشته، یا اینکه اصلا فکر میکرده الان اگه 2 تا بزنه پشت دست این بچه الان این تربیت میشه، مثلا الان این ادب یاد میگیره حرف بد نزنه و فکر برنامه تربیتی داره. بعد حالا اون 2 دفعه که پشت دستی خورده به باب تربیت غلط، این بچه همه جا میشینه میگه پدر مادر من یه عمر منو میزدن، همیشه منو میزدن. ذهن دوست داره همیشه سازی کنه. حالا فقط این هم نیست، مثلا برای چیزای خوبم همیشه سازی کنه. کافیه 4 بار مثلا تو خانواده مثلا یه مدت کوتاهی مثلا کباب درست کرده باشن جمعه ها، میگه پدر مادر من همیشه جمعه ها کباب درست میکردن. نه، همیشه جمعه ها کباب درست نمیکردن. خب حالا من اینایی که گفتم خلاصه و چکیده از کلیت بازی ها و اینا خیلی جدی تر مبحث از این حرفا، خیلی طولانی تره. 200مین لایویه که دارم راجع بهش حرف میزنم و
ولی حالا به سوالا جواب میدم، تو سوالای شخصی شما مشخص میشه. فقط خواهش میکنم ادب داشته باشید. من نه به کسی توهین میکنم، نه میخوام چیزی رو بگم. دارم یه حرفی رو میزنم که برخلاف روانشناسی راهکار داره. دارم با قاطعیت اینو میگم. معرفت نفس برخلاف روانشناسی راهکار داره. وقتی میری بهش میگی که من یه مادر میاد پیش من حرف میزنه، میگه بچم اینه بچم اونه، میگم بازی ذهنی قدرتی داری، خودتو کنترل کن، درستش کن، بازی نکن. در بازی هر دو نفر سهم دارن. به من میگن یعنی میخوای بگی ما مقصریم؟ یعنی میخوای بگی اونا مقصر نیستن؟ اصلا مقصری وجود نداره. ما در بازی سهم داریم، مخصوصا وقتی که دارای قدرتیم. اون بچه کوچیک که به قربانی میره سهمش ناخودآگاهه، چاره نداره. اما تویی که بزرگ شدی 30 سالته 40 سالته در اقتدار داری شکنجه میکنی. الان که بچه‌ها اینجا وای الان روانشناسا میان میرزن بال. نداره، روانشناسی راهکار نداره. میره میگه بچه میره میگه مادر میره میگه بچه میگه عذابم میده، بچه میگه عذابم میده، پدر مادر میرن میگن بچه‌مون دیوونه‌مو کرد. میگه قطع کنید. سنبی قطعش کن. عین دلاکای قدیم که میگفتن دندون فاسد رو بکن بنداز دور. علم پیشرفت کرده، ایمپلنت میکنه، پر میکنه، روکش میکنه، کسی دیگه دندون نمیکنه به اندازه دور. ولی روانشناسی در جای خودش مونده، میگه دندون رو بکن بنداز دور. اگرم شبا بابت این زخم خون چرکی که از این کندنی که از جان داری میکنی داره بالا میاد، میفرستمت پیش رفیق روانپزشکم، اون برات 4 تا قرص خواب و آرام بخشم مینویسه. بعد هیچ این مسئله رو هم باز نمیکنه که خب من عین این رابطه رو با رئیسم دارم، اونو چیکارش کنم؟ میگه نه اون یه مبحث جداست. شما پدر مادرت سمیه، بلش کن بنداز دور. میفهمین یعنی چی رو میگین به آدما؟ میفهمین بزرگترین نیاز یک بشر خانواده است؟ به جای التیام نمیشه دستی رو که لای در رو نمیکنن بندازن دور، دست رو در میارن لای در. همه آدما به مادرشون احتیاج دارن، همه آدما به پدرشون احتیاج دارن. روابط مسمومه، نه آدما. رابطه ناسالمه. آدم رابطه سمیه، رابطه من و تو سمیه. من دارم تو رو عذاب میدم، تو داری منو عذاب میدی. من دارم تو رو عذاب میدم، تو داری منو عذاب میدی. شما فکر کنید اگه پدرتون مادرتون دارن شما رو اذیت میکنن، شما پدر مادرتون رو اذیت نمیکنن. شما بزرگترین بازجویی پدر مادرتونی. همتون میخواین پدر مادرتون تغییر بدید. مگه میشه؟ 5 سال ادب میشه کرد. آدمای 50 60 ساله رو میخواین ادب کنی؟ میگن چرا معذرت خواهی نمیکنن ازم؟ خب شما داری عین پدر مادرت عمل میکنی، میزنی، میگه بگو غلط کردم، بگو اشتباه کردم، معذرت خواهی کن. خب این روش با شما جواب داد که با زن 70 ساله مرد 80 ساله جواب بده؟ نمیشه که. در 4 جلسه باکاوی همه اینایی که دارن میان بازی‌ها یاد میگیرن، کارشون هم یاد میگیرن و درست رفتار میکنن. خب الان من میخوام جواب بدم. هر کسی ببینم بی تربیته بلاکش میکنم. زشته. فکر نکنید اگه الان مثلا توی جمعی نشسته باشید که آدما چش تو چش هم دیگه باشن میتونید حرف بی‌ادبی بزنید، میتونید به یکی بگید خفه شو، میتونید به یکی بگید ببخشید گو نخور. زشته. اینا ابزار شکنجه‌گریه. این طرز حرف زدن، این طرز برخورد، این خشم شکنجه‌گری. یعنی اون کسی که با این خشم داره حرف میزنه بازی شکنجه‌گر قربانی داره. اما بازی شکنجه‌گر قربانی با من کار نمیکنه، چون من در موضع ضعف نیستم. تو داری انرژی خودتو هدر میدی. شاگردای من نگران میشن که از این همه حجم نفرتی که زیر این پستای این شکلی هست، میگن که تو ناراحت نمیشی؟ میگم نه. میگه چرا؟ میگم این درد اونه، من چرا ناراحت بشم؟ اون شکنجه‌گره.
چون زخمه. من که قربانی نمیشم که. من اومدم که خوب کنم، من اومدم که بگم درستش کن. من دارم انگشت رو زخمش میزنم. حالا منم به خدا انگشت نزدم. این یکی از لایوایی بوده که پخش شده بوده، بعد کوتاه سوال کرده یکی، کوتاه که اینا در میاد میذاره سعیده. همزمان شده با اینکه اینستاگرام اینو به تعداد زیادی غیر فالوور نشون داد. اگه فقط به فالوورای خودم نشون میداد دقیقا فوش نمیخوردم. بعد همیان به من فوش میدن. خب به من چه؟ تو بازی شکنجهگر قربانی رو از عالم زر با خودت آوردی، یا بهش میگن مسلمان بهش میگن عالم زر، از اون ور با خودت آوردی. باید درست بوده، باید شکنجهگر قربانی رو پاس میکردی، باید بازجو منزوی رو باید پاس میکردی، باید یاد میگرفتی شکنجه نکنی، شکنجه بشی تا یاد بگیری شکنجه نکنی. شکنجه که میگن نه که سیخ نبوده که مثلا زده پشت دست، دعوت کرده، تحقیرت کرده، توهینت کرده، بهت گفته هیچی نمیشی، عزت نفست آورده پایین. خیلی خوب، برای این بوده که در جایگاه ضعیف یاد بگیری که آدمی که اینجوری باش میکنن چه حالی میشه، که تو نکنی، با خودت نکنی، با دیگری نکنی، اول از همه با پدر مادرت نکنی. یا بهشون فوش میگن آقا مثل اینه که یکی آگاه یا ناآگاه زده به شما تو خیابون، نفهمیده رفته به راه خودش، نفهمیدن که این کاری کردن، که اونا که نمیدونن زخمن، اونا که نمیدونن ناآگاهین، اونا از بازی‌های ذهنی قدرتی آگاهی نداشتن، زده و رفته. حالا شما بشین وسط جاده انقدر گریه کنی که دیگه هم بیا در اون رد شه، بگو فوش بده به اون بیشرف اون منو زد. نمیشه. به خودتون بیاین. برای این بوده که یاد بگیرید اون رفتارها رو نکنید. شما دارید بعد از بدتر اون رفتارها رو میکنید. سهیمید در بازی، سهیمید و اینطوره. خب حالا من میخوام جواب بدم به سوالاتتون، ولی خواهشاً ادب رو رعایت کنید. خب شهلا گفته مامان نادر میبینم خواهرزاده ها بازی گرفتن از پدر مادر و یا حتی ممکنه از ما، الان میتونم براشون کاری کنم، بچن هنوز. ببین هر زمان که شما بازی رو قطع کنید، اگر با آدم 60 ساله قطع کنید، اگر با آدم 6 ساله قطع کنید، چه اتفاقی میفته؟ آدما برای چی با هم بازی میکنن؟ برای اینکه انرژی بگیرن از همدیگه، یعنی انرژی بدزدن از همدیگه. چون انرژی گرفتن از همدیگه با عشقه، با مهره. آدم برای این دعوا میکنن که انرژی از هم بدزدن. آدم‌ها برای این بازی ذهنی قدرتی پیدا میکنن که انرژی از هم بدزدن. خب حالا این انرژی که از هم، مثلا من به عنوان آدم گرسنه میخوام از توی شهلا انرژی بدزدم، گرسنم. اگر تو به من این انرژی رو ندی چیکار باید بکنم؟ یا باید برم از زندگی تو بیرون، یا باید با تعامل کنم، چون دوستت دارم، چون میخوام انرژی تو دوست دارم، نمیخوام بدزدم. دلم میخواد که تعامل کنیم، من بدم تو بدی، با هم یک تبادل انرژی داشته باشیم. یا نمیتونم، میرم. در این صورت این آدم درس شماست، مسئله شماست و چیزیه که باید پاس میکردید، پاس کردید. شما اگر بازی نکنید، سهم خودتون رو به عهده نگیرید، سهمتون رو اجرا نکنید، طرف مقابل نمیتونه. مثل میمونه که پینگ پونگ و شما راکتتو بذاری زمین. خب شما وقتی راکتتو میذاری زمین دیگه بازی به هم میخوره. هم بازی یا باید بره یا باید شما رو قانع کنی که با عشق با هم دیگه بازی کنید. خب بچه 6 ساله شما بازی نکن باش. شما وقتی منزوی بازی میکنه بازجو نشو باش. شما وقتی که به قربانی میره گریه میکنه شکنجهگرش نشو، شکنجهگرش نشید. حالا بچه‌هایی که شاگردای من که مثل شهلا از پرتگاه ها در رفتن، از بازی های ذهنی قدرتی با معرفت نفس، میدونن که چی دارم میگم من. اونایی که الان دارن گوش میدن، یاد بگیرین آگاهی مال همه نیست. اگر اینجایی، اگر بر حسب تصادف بهت نشون داده اینستاگرام، حداقل برو یوتیوب رو ببین، یه نگاه کن، شاید کار کرد واسط. اگه کار کرد واسط ایول. خیلی ها رو صدا میکنن، بعضی ها میشنون، از اون بعضی ها رو میپذیرن، از اون بعضی ها جواب میدن. اونی باش که جواب میده. خب
در بچگی بازی شکنجهگر قربانی با پدر مادرم داشتم، چون اونا منو گوسفند و تمام دنیا به نظرشون گرگ بودن. حالا من چه کار کنم؟ خواهش میکنم کتاب مفت. اولا کتابی نداریم، هر چی میشنوی اینجا داری میشنوی. یک. دوما بازی شکنجهگر قربانی نداشتی اولا که ما 4 تا بازی داریم: شکنجهگر قربانی، بازجو منزوی، گرگ و بره، چوپان و بره. وقتی میگی اونا منو گوسفند و تمام دنیا به نظرشون گرگ بودن، یعنی که اونا خیلی میترسیدن و میخواستن تو رو حفظت کنن. اونا بازی بازجو منزوی داشتن. کتابم لازم نداره، برو یوتیوب رو ببین، بازی بازجو منزوی رو ببین، راهکارهاش رو ببین، شکستنش رو ببین. تو یوتیوب راهکار بازی هست. سلام عزیزم، هرچی برای مادرم سعی میکنم صادقانه کار کنم ولی بازم برداشت بدی میکنه بین من و مسئول فنی مرکز توانبخشی. با اینکه اون خانم درست کار نمیکنه بازم منو جواب میکنه و جلوی اون منو کوچیک میکنه. بازتون شکنجهگر قربانی. من نمیدونم مادر شما رئیستونه. در بازی ها باید بدونید که باید قوی بشید. ضعیفی در موضع ضعفی بعد داری ببین، نگاه کن، یه چیز رو هم اینجا من بگم. بین قربانی شدن و به قربانی رفتن فرق هست. اگر یک کسی یک آدمی رو از توی خیابون بدزده، ببره شکنجه واقعی شکنجهش کنه، یعنی شکنجه واقعی، نه اینکه استعاری داریم الان میگیم شکنجهگری و قربانی، واقعا شکنجهش کنه، مثلا سیخ بزنه، میخ بزنه، داغش کنه، سوراخش کنه. این آدم دچار خشم میشه، دچار ترس میشه، دچار ناامیدی میشه، اما به قربانی نمیره. اما کافیه که یه نفر، مثلا پدرتون یا مادرتون، برگرده بهتون بگه احمق، تو هیچی نمیشی، شما به قربانی میری. قربانی شدن تا به قربانی رفتن فرق داره. شما مادرت این کار با تو میکنه، شما رو به قربانی میبره، نرو به قربانی. و اینکه بازی شکنجهگر قربانی چیزه که دهن بین هست و جلوی اون خانم منو جواب میکنه و جلوی اون منو کوچیک میکنه، برای اینکه تو در موضع ضعفی. راهکار بدین. بازی رو میدونم ولی نمیتونم بازی رو قطع کنم. بازی ها رو باید اول از همه گزاره های آوبه رو بشناسی. اول از همه پارتنرهای بازی رو باید مشخص کنی. یعنی مثلا بدونی دقیقاً خانم آقای به، دختر خاله، دختر عمه، اینا با همبازی های منن. کسانی هستن که من باشون رد و بدل انرژی منفی میکنم، میبینمشون حالم بد میشه، اصلا دلم نمیخواد ببینمشون، با هم دعوا داریم، با هم متلک پتلک داریم و اینا. و باید بدونی که در بازی ها یه نفر برای اون یکی تله میذاره که بازی بگیره دیگه. مثلا من باید تو رو دعوت کنم به بازی، یه تله میذاره برای اون و توی این تله گذاری گزاره های آبوبه رد و بدل میشه. اون میگه آ، شما میگید ب. چرا گزاره است؟ چون فقط حرف نیست، کلام، عمل، نگاه، پوزخند، متلک، هر رفتاری که بتونه شما رو برانگیخته کنه و به بازی وارد کنه گزاره آست. شما گزاره ب میدی. اگر زمانی تو بدونی گزاره آی یک آدمی اینه، دیگه نمیافتی تو تله. میدونی این آدم میدونه من از بادمجون بدم میاد، به من میگه بادمجون، داره تله میذاره با بادمجون. نقاط ضعف من شناخته، داره تله میذاره برای من. خب من نمیافتم تو تلش اگر آگاه باشم. و بعد من آگاه میشم به این که من برای کی تله میذارم. میدونین ما کور خود و بینای دیگرانیم. ما میگیم فلانی پدر و مادر ما شکنجهگره. شما نیستی؟ تو رو خدا، به قول خدا بیامرز مادرم، کج بشین راست بگو. تو به هیچ کی شکنجه نمی‌کنی؟ پدر مادر شکنجهگر بودن. تو هیچ کس تحقیر، توهین، متلک، خشم نمی‌کنی؟ برو به کامنتات زیر پست من یه نگاهی بنداز. می‌کنی. خشمگینی، تحقیر می‌کنی، توهین می‌کنی. با هر کسی که اگه زورت برسه توهین میکنی، اگه زورت نرسه گریه میکنی. اگر زورت برسه بهت توهین میکنن و گریه میکنی، نرسه و اگر زورت برسه توهین میکنی. خود تو چه فرقی با پدر مادر داری؟ تو داری همون بازی رو ادامه میدی. ما کور خود و بینای دیگری هستیم. در معرفت نفس، از اونجایی که این چشم رو نمیبینه، این دوتا چشم بیرون رو میبینه،
ما بیرون رو نگاه میکنیم، برمیگردیم به خودمون، میفهمیم اون شکنجهگره، پس من قربانیم، پس من میتونم شکنجهگرم باشم چون من اون روی سکرم دارم. حالا دیگه باید ببینیم که چی کار کردیم. خب با والدین سمی چه کار باید کرد؟ عزیزم هیچ کس سمی نیست. رابطه شما با والدینتون سمیه. در رابطه سمی سم میدی سم میگیری. الان مادر شما مگه نشسته باشه اینجا میگه من از دست بچه سمیم چیکار کنم؟ در رابطه سمی انرژی به شکل کثیف رد و بدل میشه، به شکل انرژی لطیف کثیف رد و بدل میشه. باید از این کار دست برداشت. ما هیچ کس رو نمیتونیم تغییر بدیم. خیلی جالبه، همشون نمیشن تغییرم نمیکنن. حالا ناآگاه بودن یه کار کردن، چرا الان تغییر نمیکنن؟ چرا معذرت خواهی نمیکنن؟ چرا نمیام دست پای ما بیفتن بگن غلط کردیم؟ این راهش نیست. خب بله داستان عالی. خانم الهی موج هست؟ بله امروز صبح به من اعلام شد دوباره. حالا اگه من از موج بگم این جدیدای تازه وارد دیگه پس میافتن. موج هست بله، امروز صبح موج بود. یه دونه اشاره گرفتم و اگر که بیشتر میگرفتم میگفتم بهتون. من یک بار فرار کردم ولی بعد از چند سال برگشتم و خیلی از مسائل رو حل کردم و الان با خانواده در صلحم، ولی هنوز والدین درونی دارم و همون ارتباط برام تو ارتباطاتم تکرار میشه. با والدینت صلح کردی، خیلی عالی. ببین ما حلقه قبلی رو باید به همدلی برسیم و حلقه بعدی رو نجات بدیم. ما اون حلقه ایم که باید بشکنه. دوستانی که کپشن اون لایو رو نخوندن بخونن. بعد با همون ارتباط تو روابطم تکرار میشه برای اینکه بازی‌ها رو دقت نمی‌کنی با آدمایی که تو رابطه هستی و بازی می‌کنی با آدما. موندن در گروه‌های مجازی خانوادگی که بازی ذهنی قدرتی توش حاکمه و فعالیت نکردن، آیا منزوی بازی کردنه؟ بله. شما در اون گروه بازجو دارید. خب راه حل رهایی از بازی ها چیه؟ بازی نکردن. ما نمیتونیم دیگه هم بگیم بازی نکن تا وقت خودمون داریم بازی کنیم. دست زدن هم 2 میخواد. هممون داریم بازی میکنیم، ذهن ولمون نمیکنه. بیاید بیرون از بازی ها رو یاد بگیرید، چارچوبش رو بشناسید، بدونید چه جوریه. قانون داره 2 تا 4 تا. اصلا ببین مثلا من با واکاوی میدم دیگه، مثلا 4 جلسه واکاوی میدم، میگم 4 جلسه بهت میگم چته و بهت تمرینم میدم و همه اینایی که الان دارن میگیرن شاهدن که اتفاق میفته و درست میشه. تو این 4 جلسه که کارتون رو یاد میگیرید، بذار یه چیزی چه کار کنم از این بازی ها بیان بیرون. این داشتم جواب میدم. تو این 4 جلسه یاد میگیرید که بازی ها چارچوبش چیه، چه جوری، شما چی کار دارید خودتون میکنید. ما اصلا در معرفت نفس تمام دوربین رو خودمونه. در معرفت نفس ما اصلا کاری به آدمای دیگه نداریم. من اصلا کاری به مادر، پدر، دایی، عمو، عمه، خاله ندارم. زن شوهر با هم میان پیش من، مادر و فرزند با هم میان پیش من. وقتی با اینم به اون میگم من مثلا با اونی که کاری ندارم، تو خودت باید تأسیسی، به اونم همینو میگم. شما اگر بدونید که بازی سهم خودتون در بازی چیه، اون سهم رو انجام ندید. هیچ کس نمیتونه یه نفر بازی کنه. یا اون طرف، حالا والدین کاری ندارم، مثلا افراد دیگه که در ارتباط هستید، یا مسئله و درس خودش میره یا نیست، یاره میمونه و با شما تعامل میکنه. هیچ پدر مادری مسئله و درس نیست، یارن، شما رو دوست دارن، فقط روش غلطه. شدید دشمن هم دیگه. چه دشمنی؟ ما به خانواده احتیاج داریم. خب پسری خیلی دوست دارم چیکار کنم که مهرطلبی و مادر نباشم، دلتنگیش خیلی اذیتم میکنه. مهرطلبی و مادر نباشم یعنی چی؟ یه پسری خیلی دوست دارم. چند سالته؟
خود منم با این قضیه نمیتونستم کنار بیام و عدالت الهی برام زیر سوال بود. چاره‌ای هم نیست، برمیگرده به سطح آگاهیم، به میزانی که لعاب میشه این مسائل و افراد از زندگیت بیرون میرن. ببین هیچ بی‌عدالتی در کار نیست، هیچ بی‌عدالتی. درس در کار هست ولی بی‌عدالتی در کار نیست و درس تنبیه نیست، رشد آگاهیه. مادری که فقط احترام لازم داره و توقعی نداره از دخترش، روانشناس بهش گفته مادرت رو بلاک کن و میگه کامنت بعد نداریم، مؤدبن همه. لیلا دیدی چقدر بچه‌هامون مؤدبن؟ خدا رو شکر. واکاوی چطوری باید بیایم؟ حالا یا باید تو دوره‌های گروهی بیایم که اردیبهشت کیشه یا اینکه چیز بگیریم خصوصی. گمانم همانقدر که یک روانشناس علم شما رو نداره، شما هم علم روانشناسی رو ندارید و دارید بدون علم روانشناسی رو زیر سوال. من نگفتم علم روانشناسی دارم. من مجموعه چیزایی رو که آدمایی رو که میان پیش من و خودم تجربیاتی که داشتم دیدم که آنن میگن رابطه سمی رو قطع کنید و این عنوان رابطه سمی رو روانشناسان ما بین مردم رایج کردن. رابطه یعنی یه روانشناس نمیدونه که آدم سمی نیست، هیچ آدمی سمی نیست مگر که سایکو باشه. آیا همه سایکو هن؟ آیا همه سمیان؟ نه، روابط سمیه. الان مثلا رابطه شما با والدت با پدرت جنگ و دعواست، پدرت هم خیلی با شما مشکل داره، جفتتون با هم مشکل دارید، چش دیدن همدیگر هم ندارید، ولی پدر شما دوستان صمیمی داره، رفت و آمد داره، خانواده‌اش براش احترام قائلن، با هم دیگه با هم مشکلی ندارن، فقط با شما سمیه؟ نمیشه که. پس رابطه شما سمیه. اون آدمی که شما میگی سمیه با دیگران دوست هم ممکنه باشه، دوست جونجونی فدایی هم ممکنه داشته باشه. پس رابطه سمیه. وقتی یک روانشناس میگه به یکی که این آدم سمیه قطعش کن، من میفهمم یا روانشناسی خرابه وضعش یا این آدم هیچی نمیدونه. قطع کنید رابطه‌های سمی رو، در آرامش باشید. چه آرامشی وقتی من یکی رو پرت میکنم از زندگیم ولی اینجا نگهش داشتم و عین این رابطه رو دارم با خودش رفتار میکنم و با شوهرم و با زنم و با کارمندم و با زیردستم و با هر کسی که دستم برسه رفتار میکنم. حالا اگر ضعیفم در لول پایینم، اگه قویم دارم زور میگم. من ادعای روانشناسی نکردم، چیزی که دارم میبینم اینه. روانشناسا آنن به آدمو برچسب سمی میزنن، نیست اینطور. در بچگی به خاطر اینکه مسائل شما رو یاد بگیرم خیلی بازجو منجوی شکنجه قربانی رو با هم کردیم. حالا چه کار کنم؟ خیلی احساس ناتوانی در این زمینه دارم و حقارت. بازی رو بشناس، سهم خود رو بفهم، انجام نده. چرا بچه اینقدر راحت پدر مادرشون میذارن کنار؟ چون پدر مادرها چیزی دارن که بچه‌ها ندارن، غریزه. پدر مادرها تا آخر عمرشون هم دستشون از گور برای بچه‌شون بیرونه، حتی بد اخلاق ترینشون. همیشه نگران بچه‌شونن، همیشه تو ذهنشون بچه‌شون هست، همیشه دلشون میخواد که با بچه‌شون ارتباط درستی داشته باشن، حتی بد اخلاق ترینشون، حتی به قول شما سمی ترینشون. بچه‌ها اینطور نیستن، غریزه ندارن. بچه‌ها غریزه بقا بهشون حکم میکنه که نفعشون رو در نظر بگیرن. غریزه بقا میگه نفعتو در نظر بگیر، ولی آخه نفعش این نیستش که ببره از پدر مادرش. متاسفم. شما خیلی درست میگید کسی بیادبی نخواهد کرد، همه میدونیم که بازی تکراری. درست. خب پسر بزرگ من شکنجهگر من هست و چون بعد از هر تلفنش تپش قلب میگیرم و عملا هیچ فعالیتی نمیتونم بکنم، بلاکش کردم. چیکار بکنم؟ شما ضعیفی. من چی گفتم؟ گفتم بازی‌های ذهنی قدرتی بر اساس ضعف یکی از طرفینه. چیکار میکنه؟ فحش میده، چی میکنه؟ خشم داره. میدونید چیه؟ گرسنه است. احساس میکنه که بهش ظلم شده. شاید شما زیاد بهش فشار آوردید تو بچگی.
متاسفم. وقتی برادر خواهر من به درد من میخورن، من همش به درد اونا میخورم. حتی بذارم کنارم بهتر نیست تا عذاب، حتی بذارم کنار بهتر نیست تا عذاب بکشم. نفهمیدم بالاخره به در مادرت، برادر خواهرت به درد تو میخوره یا نه؟ خب بچه ها، اگر که حرفاتون فقط راجع به خودتون باشه جواب میدم. اگه میخواید بگید این اون چه کار بکنم با اون چه کار بکنم، فایده نداره. ما فقط تمرکزمون رو خودمون. وقتی میخوای همبازی نشی خودت ناراحت میشی. نه، همبازی بازی ذهنی قدرتی نشدن این نیستش که تو همبازی واقعی نشی. همبازی با عشق بشو. نمیفهم چرا بعضیا میگن پدر مادرها چرا فرق میذارن. خب برادر من، خواهر من، بچه‌ها هم با هم فرق میکنن، باید فرق بذارن. اولا که پدر مادرم آدمن. خب آدمن و آدما با کسی که رابطه بهتری باشون برقرار میکنه، عشق بیشتری بهشون میده، توجه بیشتری میکنه. آیا و یا بهشون احساس امنیت بیشتری میده. آدمن دیگه با بندگان خدا. خب رابطت با پدر مادر چطوره؟ رابطه اون چطوره؟ یه نگاهی بکن. بچه بدون دلیل میره پیش روانشناس، بهش میگه با مادرت کات کن. بله، من خیلی از بچه‌ها میان پیش من میگن روانشناسا به ما گفتن کات کن. آخه چرا؟ چه کسی دلسوزتر از پدر مادر به بچه است؟ چرا این کارو میکنی؟ صلح ایجاد کنی بین پدرها و مادرها و بچه‌ها، صلح ایجاد کنین. آرامش روانی آدما وقتی که تو خانواده زندگی سالم میکنن. چرا باید تاوان زندگی قبلی که حتی یادمون نمیاد و پس بدیم؟ منطقی نیست. تاوان پس نمیدی؟ من شما میری دانشگاه، داری میری سر کلاس ریاضی، تاوان پس میدی؟ شما وقتی میری یه درس رو یاد بگیری، وقتی میری باشگاه بدن تو بسازی، دمبل میزنی، داری تاوان پس میدی؟ یعنی چی؟ یعنی میگه بچه رو بنداز دور. میگه بچه اذیت میکنی، چی کار داری؟ ولش کن بره. ولش کن، بلاکش کن، نبینش. من 10 سال روانشناس رفتم، بازی شکنجهگر هر دو رو دارم. فقط درباره مسائل اجتماعی و ادراک احساس ناتوانی دارم. خب بازی شکنجهگر باز رو دارم، بذار کنار دیگه، بذار کنار. نمیتونی بذاری کنار چون چارچوبش رو نمیشناسی؟ برو یوتیوب رو ببین. مگه میشه مادر یا بچه رو بندازی دور؟ بله میشه. شما یه برو توی پست آخر من یه نگاهی بکن که به بچه‌های خشمگینی که زیر 40 سال دارن، هنوز پدر مادر نشدن، هنوز نمیفهمن که زندگی یعنی چی، هنوز زندگی مشترک رو تجربه بعضا نکردن، نمیدونن مشکلاتش رو و بازی ها رو هم نمیشناسن که اینطوری شده. نمیخوان پدر مادرشون ببینن. با رنج فرق گذاشتن والدین چه باید کرد؟ یه سوال میکنم از شما، 2 سوال. شما هایی که میگید پدر مادرمون بین بچه ها فرق میذارن، شما بین پدر مادرت فرق نمیذاری؟ شما یکیشون رو بیشتر دوست نداری؟ شما آدمی، اونام آدمن. شما آدمی، اونام آدمن. شما یکیشو بیشتر دوست داری چون ارتباط سالمتری با تو داره. اونام آدمن. با اون بچه که ارتباط سالمتری باشون برقرار میکنه بیشتر ارتباط میگیرن. یا مثلا میگه که شما مادر من هیچ وقت هیچ کاری برای من نکرده، مادر من برای من مادری نکرده. عزیز، شما چقدر برای مادرت دختری کردی، پسری کردی؟ شما چیکار کردی؟ تا یه سنی مادر شما وظیفه داشته که از شما نگهداری کنه و کرده. حالا هر کی هم میگه که نکرده دیگه بی‌انصافه. هر کی میگه نکرده بی‌انصافه. کرده. خب از یه جای به بعد شما نباید کنار مادرت بودی؟ بعید میدونم. خب میگن که فرق، از پشت صحنه اومده که بچه‌ها میپرسن فرق سهم و تقصیر چیه؟ خیلی مشخص فرق سهم تقصیر چیه. با یک مثال ساده میفهم. در بازی پینگ پونگ آدما سهم دارن یا تقصیر؟ آدما سهم دارن یا تقصیر در بازی پینگ پونگ؟ آدما سهم دارن.
در اینکه این دوتا دستی که داره میخوره به هم و این صدا ازش در میاد، دوتا دست من سهم دارن یا تقصیر؟ شما وقتی صداتون با هر کی که در میاد در اون سهم دارید. پارتنرم دقیقا مثل پدرمه. بعد خب سفر پاکسازی نمیذارید. ما یک سفرهای 2 گروهی داریم که توش واکاوی گروهی میکنیم و 3 روز با هم زندگی میکنیم و اردیبهشت اولینشه. چطور به پدر مادر یا پارتنرمون محبت کنیم تا از بازی‌هاشون خلاص بشیم؟ ببین از بازی‌هاشون ببین نمیفهمی چی دارم میگم. میگه از بازی‌هاشون خلاص بشیم. باید بگه از بازی‌هامون خلاص بشیم. اینجاست که سهم خودتو نمیفهمی ها. تو فکر کردی بازی مال بابا باباته؟ مثلا مثل بلوزشونه. نه عزیزم، شما بازی مشترک دارید. نه فقط با پدر مادره، با هر آن کسی که تو زندگیت داری اون بازی رو تکرار میکنی. میگم اگه زدی ضربتی نوش کن بود، یکی مادر زده بود، پدر زده بود، 2 تام تو میزدی تموم میشد، بعد تو میرفتی به زندگی خود خوشبخت ادامه میدادی. حالا باز میگفتیم باید بی انصاف نباشه نسبت به پدر مادر، ولی این بازی رو تو داری با خودت میبری همه جا. خب دخترم 40 سالشه، هنوز تو گذشته مونده. بازی ها رو میشناسم، ولی مگه میشه به این راحتی رها شد؟ یا اون کنترل کردن تو ناخودآگاهمون هک شده؟ بله میشه رها شد. میشه رها شد چون نمونه هاشو دارم میبینم که دارن رها میشن. میشه رها شد چون من جنگ های چندین ساله رو دیدم که به کوتاه شد و تموم شد. میشه رها شد وقتی که ذهن رو بشناسی. نمیدونم چرا ولی با بیل و چماق پدرم مکرر و کتک میزد، آنچنان که به فکر کس خطور نمیکنه. مثلا بابت درس خوندن در دوران راهنمایی دبیرستان، حتی در 12 سالگی تا 30 سالگی. من نمیدونم چرا تو دنیا برام نفهمیدم. بله موج هست. چقدر وقت حرف میزنم؟ 82 دقیقه. خب نه نادر جون، بدتر رفتار نمی کنیم. به هر حال اون ما رو کتک زده، توهین کرده، تحقیر کرده، ولی من نهایتاً کم محلی میکنم. اونم فقط برای اینکه فضا با فاصله حفظ بشه که استکاکی ایجاد نشه. کتک زده، توهین کرده، تحقیر کرده، فکر کرده داره ادب میکنه، فکر کرده داره تربیت میکنه، فکر کرده شما رو داره تشویق میکنه وقتی همسایه‌تون رو، دختر همسایه رو با شما مقایسه میکنه و تحقیرت میکنه، فکر کرده داره تربیتت میکنه. خب ولی شما الان که تردش کردی و نمیخواش، اون برای تربیتش نیست، شما برای انتقام گیری داری این کار رو میکنی و خودت هم اذیت میشی. موارد زیادی دارم که بازیشون رو تموم کردن و خیلی خوشحالم. بین نیت شما و نیت پدران و مادرانتون در بازی‌های ذهنی قدرتی زمین تا آسمون فاصله است. شما میل به انتقام و نابودی دارید، اونا میل به تربیت و پیشرفت شما داشتن. درسته دوستی خاله خرسه بوده، میفهمم، ولی این که خرس رو زرچ کش کنید چون که نفهمیده که سنگ رو نباید به سر شما میزده، کار درستی نیست. چون جای دیگه همین رفتار رو با شما دوباره خواهند کرد. خب خیلی حرف زدم. بله بعضی از کمبلی ها از 100 تا زدن بدتره. یادتون باشه بازی های ذهنی قدرتی فقط مخصوص پدر و مادر نیست، از پدر و مادر شروع میشه و تو تمام زندگی شما ادامه داره، چون درس شماست. پدر مادر، خانواده، پورتال های ورودی شما بودن. شما با این درس اومدید و قرار شده این درس رو پاس کنید.
اونا حریفان دستگرمی شما و اصلی ترین حریفان شما بودن. تا آخر عمرت بخوای باش بجنگی بجنگ. 1 ساعت و نیم شده. اگه همین الان نرم لایو دیگه ضبط نمیشه، سیو نمیشه. روز و روزگارتون خوش. سوالی دارید در مخصوصا تازه واردا بنویسن، جواب میدم. معرفت نفس رو دنبال کنید، یوتیوب رو ببینید، آگاهی رو انتشار بدید و قدمی در راه صلح جهان بردارید. این دنیا پر جنگه. نیاز نداره شما به عنوان یک جنگجوی دیگه بهش وارد بشید. نیاز نداره. میفرمایند که دقیقا من بعضی وقتا میگم پدر و مادرای ما از شاه راضی نبودن کردن زیر خاک، ما که جای خود داریم. عزیزم دهه 50 خیلی ناآگاه بودن، قبول دارم، اما پدر مادر شما هرگز نمیخوان شما رو بکنن زیر خاک. اینقدر بددل نباشید. پدر مادر شما اگه کاری هم کردن خواستن تربیتتون کنن، خواستن از شما آدمای مقاومتری بسازن، حالا با روش‌های غلط خودشون در ناآگاهیشون. نیازی نداره پدر مادرتون رو تربیت کنید، خودتون رو تربیت کنید. متشکرم. خداحافظ تا دیداری دیگر. میبینمتون.